سلام سلام، حال شما چطورین؟ خوبین؟ ویدیو رو دیدید راجع به رسانش گرما صحبت کردیم، فرمول بهتون گفتیم هر ماده‌ای بر حسب اینکه چه جنسی داره و از چه متریالی ساخته شده آهنگ عبور گرماش متفاوت میشه. اینو گفتیم، فرمولش اگه یادتون باشه گفتیم کیو مساویه با کا آتی دلتا تتا به روی ال. هر کدوم رو معرفی کردیم کمیت ها رو، ولی ازش مسئله حل نکردیم که میخوایم توی این ویدیو دو تا مدل مسئله مختلف اینو ببینیم که چجوری باید جاگذاری کنیم و این مسئله ها رو حل کنیم، اتلاف گرما رو پیدا کنیم. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایباتون منو حمایت میکنیم ممنونم. امیدوارم تا آخر این ویدیو با دقت نگاه کنیم. ببینیم میگه چه مقدار گرما از یه پنجره‌ای که ابعادش 70 در 30 سانتی متر میگذره یا عبور میکنه. وقتی به شما ابعادو میده و دو بعد و بچه‌ها داده، یعنی مساحت داده شده، یعنی اون پنجره مساحتش 70 در 30 سانتی متر که ما باید تبدیل واحدش هم انجام بدیم. خب میگه مساحت که آ بود 70 ضرب در 30 سانتی متر، من باید سانتی مترامو بچه‌ها دونه دونه بیام به 100 تقسیم کنم، یا وقتی اینا رو در هم ضرب کردم 70 ضرب در 30 میتونید بگید اون عدد رو تقسیم بر 10,000 یا ضرب در 10 به توان منفی 4 کنیم. همه این راه ها رو برای این تبدیل واحد دارید که میشه 21 صدم. حالا واحد ما چی شد بچه ها؟ متر مربع. وقتی واحدمون رو درست کردیم میریم حالا بعدی. میگه در صورتی که ضخامت 50 میلیمتر باشه، ضخامت رو بچه‌ها با ال نشون میدیم. حالا دوباره واحد رو بر حسب متر به ما نداده، این دفعه گفته میلیمتر. چجوری میلیمتر رو به متر تبدیل میکردیم؟ تقسیم بر هزارش میکنیم، عدد ما میشه 5 صدم متر. اینم شد ضخامت. میگفتیم هر چه ضخامت بیشتر باشه مقدار گرمای تلف شده ما کمتر، رابطه معکوس داشت با هم. حالا میگه رسانش گرماش یا ضریب رسانش گرماش بچه‌ها که با پا نشون میدیم 5. ببینید این واحدش خیلی جالبه، اصلا معنا کنم اینو براتون که یعنی چی. وقتی میگه کا رسانش گرماییمون 5 جول بر متر ثانیه درجه سلسیوسه، یعنی بچه‌ها مقدار گرمایی که از 1 متر این ماده وقتی اختلاف دما فقط 1 درجه سانتیگراده، در مدت 1 ثانیه میگذره گرمایی که عبور میکنه فقط چقدره؟ 5 جوله. این میشه رسانش گرمامون. معنای این واحد رو براتون گفتم. بعد زمانم گفته 1 ثانیه، پس تی یا تایممون 1 ثانیه است، این دیگه تبدیل واحد نداره. اختلاف دمای داخل و خارج اون منزل رو به شما داده 10 درجه، نیومده حالا میتونست مثلا دمای خارج رو بده، داخل منزلم بده، شما این دوتا رو از هم کم کنید. اینجا بچه‌ها هر وقت خواستید دلتا تتا پیدا کنید همیشه باید واحد بزرگتر و منهای واحد کوچیک‌تر کنید. یعنی دیگه مثل مسئله های قبلی تتا 1 تتا 2 شما اینکه مثبت یا منفی بشه معنا درش پیدا نمیکنه، فقط چون میخوایم فاصله دمایی دوتا محیط رو پیدا کنیم همیشه بزرگتره رو از کوچیک‌تره باید کم کنیم. خب بیایم فرمول رو بنویسیم. فرمول ما کیو بود. مجهول مثلا بچه‌ها چون گفته چه مقدار گرما یعنی کیو مجهوله. بذاریم توی فرمول کا آ تی دلتای تتای تقسیم بر ال. حالا کیو که مجهول بود بیام پایین‌تر که جا کم نیاریم. میگیم کا رو به همون داده بچه‌ها 5، همش دیگه جاگذاریه. آمون که شد 21 صدم، من اعشاری می‌نویسمش. زمانمون رو داده بود 1 ثانیه، ضرب در اختلاف دمامون شده چی بچه‌ها؟ 10 درجه. ضخامت هم که 5 صدمه، دیگه کافیه شما این صورت‌ها رو در هم ضرب کنید و 5 صدم تقسیم کنید. صورت رو چجوری در هم ضرب کنید؟ 2/10 ضرب در 21 صدم. البته اگه 50 رو ضرب در 10 کنیم 5 ضرب در 10 میشه 50 به روی 21 صدم. میتونید مثلا 5 صدم رو به شکل کسری بنویسید، دور در دور نزدیک در نزدیک کنید، خیلی کارتون آسان تر میشه. 50
21 صدومی که ضرب در صدش کنید بچه ها، 100 با 21 صدم ممیز 2 رقم با 2 تا صفر ساده میشه. این میشه کلا 21. 50 هم با 5 ساده کنیم میشه 10. 10 ضرب در 21 گرمای تلف شدمون میشه 210 ژول. به این ترتیب فهمیدیم توی یه پنجره‌ای که ابعادش 70 در 30 سانتی متره، وقتی اختلاف دمای داخل و خارج فقط 10 درجه است و در مدت فقط 1 ثانیه از شیشه‌ای که حالا یا پنجره‌ای که رسانشش 5 ژول بر متر ثانیه درجه سلسیوسه، چقدر گرما تلف میشه؟ 210 ژول. این گرما خیلی مقدار زیادیه و به همین دلیل خیلی برای ما مهم میشه که این گرما رو چیکار کنیم؟ در واقع کم کنیم، هدر رفت گرما رو کم کنیم، مصرف انرژی رو چیکار کنیم؟ پایین بیاریم. الان توی مسئله بعدی مقدار بالا بودن این عدد رو خیلی بهتر لمسش میکنیم، چون تو مسئله بعدی میگه سقف خانه‌ای به ابعاد 200 در 30 متر. خب بچه ها، این دفعه دیگه ابعاد رو تبدیل واحد نداره، چون بر حسب متر داده، فقط ضرب میکنیم میشه 6000 متر مربع. که خط بکشیم با اون قاطی نشه. در مدت یک شبانه روز زمان رو داده 24 ساعت. یک شبانه روز یعنی 24 ساعت. ساعت هم اگر شما به ثانیه تبدیل کنید میشه 81400 ثانیه، یعنی هر شبانه روز 81400 ثانیه. در صورتی که بیرون 2 درجه سردتر باشه، 2 درجه سردتر خیلی کمه، ولی به هر حال اختلاف دما رو داده و اینکه شما دلتا تتایی که اینجا دارین مثبت 2. گفتم تو این مسئله هیچ وقت دلتا تتا منفی نیست. ضخامتمون رو گفته 8000 میلیمتر در نظر بگیرید. دوباره اگه تقسیمش کنید به 1000 یعنی تبدیل واحدش کنید میشه 8 متر. آهنگ رسانش یا ضریب رسانشتون هم داده چقدر بچه ها؟ 5 ژول بر متر ثانیه درجه کلوین. این درجه کلوین و درجه سلسیوس رو گفتیم بهتون که هر دو میتونه باشه و هیچ تفاوتی نداره. حالا بذاریم تو فرمولمون بچه ها. فرمول چی بود؟ کیو مساویه کت دلتا تتا به روی ال یا کا آتی به روی کا آتی دلتا تتا به روی ال. خب جاگذاری کنیم. میگیم اگر که من کا رو 5 بذارم، مساحتم 6000 سقف خونم، زمانم 81400 ضرب در عدد 2 که دلتا تتاه به روی ضخامتمون که شد چی بچه ها؟ 8. شما میتونید این 8 رو با این 400، البته با این 81400 میتونید 8 رو با 2 ساده کنید، با این 6 ساده کنید. اول صورت ها رو در هم ضرب کنید و بعد به مخرجتون تقسیم کنید. مقدار گرما رو برای من کامنت کنید ببینم چند در میارین که واحدش میشه چی؟ ژول. مطمئنا این دفعه نسبت به قبلی خیلی عدد بزرگتریه، چون اونجا تو 1 ثانیه بود، اینجا تو 1 شبانه روز یعنی 81400. البته این 86400 بچه ها اگه ضرب کنید، شما حالا با این عدد حسابش کنید و حتما کامنت کنید جواب بر من بگین که چقدر میشه. اینم شد مقدار گرمای تلف شده از سقف این خونه در مدت 24 ساعت یا 1 شبانه روز در حالتی که اختلاف دمای داخل و خارج فقط 2 درجه است. امیدوارم از این ویدیو استفاده کرده باشین. خودتون دوباره حتما اینا رو حل کنین، جوابا رو برای من کامنت کنین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه. به دوستاتونم ما رو معرفی کنید. خدا نگهدار.